زندگی کردن فقط با یک دست. نظرتون تا آخر چالش میتونم موفق باشم یا نه؟ سلام بچه‌ها، امروز یه چالش خیلی خفن داریم. زندگی کردن فقط با یک دست. نظرتون تا آخر چالش میتونم موفق باشم یا نه؟ سابسکرایب یادتون نره. ولی فقط یه قانون داره. قانونش اینه که چالشایی که فقط با یک دست انجام بدم فیلمبردار بهم میگه. حالا الان ویدیو رو کات میکنم که ببینم تو ذهن فیلمبردار چه چیزیه که میخواد بهم بگه که من اون کارو فقط با یک دست انجام بدم. فیلمبردار گفتش که باید فقط با یک دست از اینجا برم بالا. خیلی کار سختیه ولی انجامش میدم. نه کنید. ببینم میتونم یا از این دست استفاده نمیکنم، فقط با این دست انجام دادم. فقط اینو بهتون بگم که هر اشتباهی که انجام بدم مجازات خیلی سختی داره. اینم که رفتم آسون بود. حالا برگشتم وای از هر دو دست استفاده کردم. حالا ببینیم مجازاتی که فیلمبردار میخواد برای ما بگیره چیه. چالشی که فیلمبردار گفت بگیریم یه لواشک ترش، دوباره یه لواشک ترش، باز هم لواشک به علاوه چی؟ ترش نیست، این سری سس تند. حالا گفت اینا رو هم دیگه مخلوط کنین و بخورین. حالا این یکی لواشک، این یه لواشک باز میکنیم. این از لواشک. حالا این بعضا میاد مثلا یک کمی هم میده کم از این و حالا اصل کاری یک کم از این لواشک. اینم ریختیم و سس تون سخت ترین چیزش و بدمزه ترین چیزش. فیلمبردار بیا نزدیک همه ببینین. نوشته سس گوجه فرنگی تون. اینم ریختم. حالا چی بشه اینا؟ آقای فیلمبردار چه مجازاتی بود؟ حالا اینو این ترکیب سم باید بخورم. این چی بود آقای فیلمبردار؟ خیلی بدجوره. بچه ها خیلی بد بود. به فیلمبردار گفتم کات کنه، حالم خیلی بد شد. حالا چالش دوم ببینیم چیه فیلمبردار بهمون میگه. دوستان فیلمبردارم خورد و حالش خیلی بد شد. حالا منتظریم فیلمبردار خوب بشه و بیاد چالش رو بهمون بگه. فعلا اون بالا مالاه داره آب میخوره، حالش هم خیلی بده. چالش بعدی که گذاشت خیلی سخته. 5 تا شنا با یک دست. فقط گفته بود 10 تا شنا، حالا ارفاق کرد گفت 5 تا. حالا میزنم اینجا شنا دیگه. این دست هم آزاده. دوستان 5 تا نشد و دوباره باید مجازات بشه. دوستان الان فیلمبردار مثل اینکه عصبانی شد و یه چیز خیلی بد گفت تو الان گوشی دست من، گوشی دست فیلمبردار نیست، گوشی دست کس دیگه. الان گفتش که من میام اون ترکیب رو درست میکنم و تو باید اونو بخوری. حالا نمیدونیم چیه، خیلی ترکیب بدیه. فقط اونجوری گفت امیدوارم تا آخر چالش زنده بمونی. دوستان این چیزی که آماده کرد نها کنید، فقط سوستون داره ازش میباره همینجوری. حالا اینو باید بخورم، این دیگه خیلی بده. حالا این نها کنید. خیلی بده، خیلی بده. آره فیلمبردار قطعشون خیلی بد. دوستان خیلی بد بود، یعنی حالم بد شدید. اصلا شکم مکم داغون شد. حالا چالش بعدی هم که فیلمبردار باید ببینیم چه چیزی انتخاب میکنه. حالا ما سر ببینیم چالش بعدی و فیلمبردار چه چیزی میگه. دوستان چالش آخر اینه که فقط با یک دست این لواشک رو باز کنم. حالا سعیمو میکنم دیگه. خب دیگه کمکی نمیگیرم از دهنم. این یه بار کمک گرفتم. بابا باز شو، جان مادرت باز شو. من باید اینو باز کنم دیگه. نمیخوام مجازات باشم دیگه. امیر خب و
اینم باز کردم. خب دوستان چالشمون تمام شد. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.